یکی از روش‌های فوق‌العاده سریع و کار راه انداز روتوش رو قراره که توی این ویدیو با هم دیگه یاد بگیریم. همراه ما باشید. سلام، فرشید یار محمدی هستم و میخوایم یک روتوش رو توی یک مدت زمان خیلی کوتاه انجام بدیم و مدت زمان کوتاهش رو میتونید از تایم ویدیو ببینید که چقدر سریع قراره که این حرکت رو بزنیم. خب یه عکس جلومون بازه، همونجوری که دارید میبینید صورت طبیعی فرمه. بعضی از صورت‌ها هستن لک و جوششون دیگه خیلی زیاده و خیلی دیگه غیر طبیعیه، ولی این صورت لک و جوشش طبیعیه، یعنی یک صورتیه که صافه ولی چند تا لک یا جوش داره و قراره که به این شکل برسونیمش. و این آموزشیه که علاوه بر این که کاملا مبتدیه، برای کسایی هسته که هیچی از فتوشاپ نمیدونن، یعنی در حد باز کردن عکس هم نمیدونن و قرار برای به درد اونا بیشتر میخوره. خب برای باز کردن عکس که میریم گزینه فایل اوپن رو میزنیم و عکسمون رو میاریم. خب من این لایه بالایی رو باز کنم. خب همینجا من کنترل جی میزنم تا یه کپی بگیرم. کنترل جی نه، کنترل جی. یه کپی میگیرم، میرم سراغ فیلتر و کامرا فیلتر، پلاگین تخصصی اصلاح رنگ و نور. خب من یه مقدار زوم میکنم رو عکس تا همینجا کافیه. از این سمت راست این گزینه یه دونه گزینه است شبیه چسب زخمه، اینو من کلیک میکنم. خب و این هم طول رو آمد بردارم و حالا میام اون قسمت هایی که لک یا جوش داره رو یه دونه کلیک میکنم. اینجا الان برام میگه که از اینجا یه دونه نمونه بافت گرفته. اگه نمونه بافت اشتباه گرفت میتونم خیلی راحت اینو جابجا کنم. اینجا هم یه دونه داریم دیگه، اینجا هم یه دونه داریم. میتونم سایزش رو کلیک سمت راست، آلت و کلیک سمت راست، نه ببخشید اصلا کلا نمیشه، فازش فرق میکنه، از اینجا باید کوچیک بزرگ کرد. خب اینم دیگه. خب میشه از اینجا کلیک کرد، اینجا هم کلیک کرد و خب عالیه. لک و جوش رو برداشتم. حالا دوباره میام گزینه اول رو میزنم و حالا از گزینه اول من میتونم بیام قسمت بیسیک، قسمت تکسچر رو کم کنم. میبینید اگر بخوام کم کنم کاملا الان پوست من داره صاف و یک دست میشه. میبینید کاملا الان صاف شده و اون یک حسی میده، پوست صورت سمت چپ یک حسی میده که قابل وصف نیست، انگار که یک جای کار داره میلنگه، انگار که صورت مثلا نارنجی و قرمز با تراکم بسیار بالا، ولی صورت سمت راست دیگه الان اینجوری نیست و یک مقدار لطیفتر و صافتره. خب الان یک مقدار بافتش حذف شده که من میتونم از قسمت دیتیل بیام یک مقدار شارپش رو، یک مقدار دیتیلش رو افزایش بدم از اینجا و فکر میکنم الان این بهتره. بازم میگم این روشیه که برای مثلا عکسی دارید که میخواید توی فضای اینستاگرام بذارید. فضای اینستاگرام کیفیت عکس رو به شدت میاره پایین، خود پلتفرم اینستاگرام. پس این برای اون دسته از رفقا هم خوبه، یعنی یه عکسی دارن که فقط میخوان لک و جوش صورتشون رو بردارن و لک و جوش صورتشون هم انقدری نیست. خب تا همینجا اوکی، من اوکی رو میزنم. لایه‌ای که برام باز میشه من آلت رو باید نگه دارم و روی این ماسک کلیک کنم. خب حالا میام از این نوار ابزاری که اینجا دارم که احتمالاً برای شما سمت چپ باشه و دو ردیفه باشه، میام از اینجا یه دونه گزینه است به نام گزینه براش، کلیک سمت راست اولیش رو انتخاب میکنم با رنگ سفید روی ماسک سیاه، نه روی ادجاستمنت، روی ماسک شروع میکنم به براش کشیدن و الان میبینید که یک مقدار پوستش داره نرمتر میشه. اینم البته باید مد نظر داشته باشید که این روش یک روش کاملا دم دستیه و حالا همونجوری هم که گفتم برای عکساییه که زیاد دیتیل و جزئیات انقدری مهم نیست. طبیعتا برای یک کار حرفه‌ای این نوع ادیت زدن اصلا قابل قبول نیست. و اینکه بعضی از عکس‌ها هستن که لک و جوش صورتشون فوق‌العاده بالاست که خب این روش دیگه به درد اونجا هم نمیخوره. مثلا مثل این عکس که الان میبینید لک و جوشش واقعا زیاده و اگه قرار باشه با اون روش بریم اصلا نمیتونیم یک روتوش خوبی در بیاریم. که من یه ویدیو جدا هم ساختم برای اینکه بخوایم لک و جوش صورتی که بخواد به این اندازه لک و جوش داشته باشه، چقدر لک و جوش داشت جمله، یه ویدیو جداگانه ساختم که میتونیم این صورت رو هم روتوش کنیم که اینجا من برای شما میذارم، حتما ببینیدش. و در آخر ممنون از این که همراه ما هستید و همراه ما باشید.